یه زمانی بود که الگوهای مردم دانشمندا و فیلسوفا بودن، کسایی که با اختراعات و اکتشافاتشون دنیا رو تغییر میدادن، مثل گراهام بل، انیشتین، ماری کوری و ادیسون و تسلا بدبخت که عذاب اغلی از دنیا رفت. یه دلیل مهم واسه این بوده که مثلا استفاده از تلویزیون و حالا رادیو و روزنامه و خبر پخش کردن خیلی سخت بوده و خیلی گرون بوده. شما می‌خواستی یه خبر رو مخابره کنی باید کلی خرج می‌کردن. سر همین اخبار رو برای چیزای مهم نگه می‌داشتن، برای اینکه فلان شخص اختراع کرده، فلان شخص این کار مهم رو انجام داده، این اتفاق مهم افتاده. انقدر ساده و ارزون نبوده که شما بیای توی یه استوری یه حرفی بزنی، یه کاری بکنی، هم ببیننش، هم اینستاگرام داشته باشن، هم 24 اینترنت داشته باشن. معروف شدن هزینه‌اش ارزون نبوده، اون وسایلش ارزون نبودن، گرون بودن. شما اگه می‌خواستی پولم بدی یه چیزی رو تو روزنامه چاپ کنی خیلی گرون می‌شده، در صورتی که الان شما میتونی خودت یه روزنامه واسه تو خونه خودت درست کنی و پخش کنی. البته خب تسلا هم از اغلی از دنیا نرفته، دوست دختر داشته، نامزد داشته، کلی خرجاشو اون میداده. فکر کنم بنده خدا انقدر پیگیر کارش بوده اصلا وقت نداشته یه ذره تو اجتماع باشه. آره عزیزم، من موفق شدم راز نهفته بین عدد 3 و 6 و 9 پیدا کنم و الان میتونم برق بی نهایت تولید کنم، ولی ادیسون مادر فلان شده همه اختراعاتمو دزدید. خلاصه واسه خودش دورانی بود تا اینکه ظهور عصر رسانه تو دهه 80 همه چیز رو تغییر داد. در وهله اول اجازه بدین کارکرد مغز رو توضیح بدم. ذهن ما به طور طبیعی راحت طلبه، نه به خاطر اینکه تنبله. این یه جور مکانیزم دفاعیه که هر عملی برای بدن و ذهن ما سخت یا دردآور باشه، مغز ما به طور خودکار باهاش مبارزه میکنه. مثلا وقتی که حوصله انجام کاریو نداریم، مثل ورزش کردن یا کتاب خوندن، اون ذهن ماست که داره به ما دستور میده که اون کارو انجام ندیم، چون ورزش ما رو خسته و کتاب خوندن مغز ما رو به چالش میکشه. برای همین خیلی بهتره که یه جا لم بدیم و تو اینستا ول بچرخیم. یه دلیلش اینه، دلیل دیگه‌ش اینه که مغز برای پیشرفت کردن نیست. شما الان بخوای بری بشینی یه کتاب بخونی بفهمی، بخوای بری یه کار مهم بکنی، پیشرفت بکنی تو زندگیت، این که میگم مغز راحت طلبه، نکنه مغز طراحی نشده واسه این پیشرفت کردن. مغز طراحی شده واسه زنده موندن. اهمیت نمیده شما میخوای یه چیزی یاد بگیری، فلان زبون رو میخوای یاد بگیری، فلان کار رو یاد بگیری، فلان تمرین بدنی رو بکنی. مغز فقط میخواد شما زنده بمونید. به نفعش هم هست شما کارهای راحت انجام بدید و زنده بمونید. سر همینم هست شما میای تو اینترنت میبینی همه دارن میگن وای فلان نویسنده 4 نفر فالوور داره، ولی نمیدونم کیم کارداشیان 100 میلیون نفر داره. دلیلش این نیست که لزوما مردم احمقن، که ما مغزمون رو با چیزی که بهش نیاز نداره تغذیه کنیم. شری یه ذره قاطی شد همه چی. اولش گفتی دانشمندا، الان میگی مغز ما راحت طلبه؟ احسنت، الان ربطشو بهتون میگم. رسانه ابزار فوق‌العاده قدرتمندیه و اون ذهن راحت طلب ما قابلیت دریافت هر چیزی رو ازش داره. برای همینه که بعد از انقلاب رسانه‌ای و ظهور اینترنت در دهه 80 باعث شد که اولویت و سلیقه ما تو انتخاب اون چیزی که ذهنمون رو باش تغذیه میکنیم تغییر بده. هرچند آقا من نمیگم برو این، لزوما این نیست. شما الان تو اینترنت خیلی این حرفا رو میشنوی که آره فلان نویسنده و فلان دانشمند دکتر 4 نفر فالوور دارن، ولی کیم کارداشیان 100 میلیون نفر داره، این بازیگر انقدر داره، اون یکی طرفی که تو تیک توک میرقصه انقدر داره. این نیست که مردم احمقن، اینه که فهم خیلی چیزا ساده تره. شما خیلی ساده تر میای رقص رو میفهمی، مسائل جنسی رو خیلی ساده تر میفهمی. وقتی یه زنی که باسن گنده‌ای داره عکسشو میذاره، شما میگی سه باسن، سریع هم میفهمی، بچه 2 ساله هم اینو درک میکنه. یه دانشمند وقتی میاد یه مسئله رو توضیح میده خیلی متوجه نمیشن، سختشونه، نمیخوام متوجه بشن، همه مشکلات خودشونو دارن. طرف داره تو زندگیش کار میکنه، سختی میکشه، 2 دقیقه میخواد بیاد تو اینستا. شما خودتون باشید چی رو ترجیح میدید؟ دوست دارید یه مستند نگاه کنید زیاد بگیرید یا 2 دقیقه ذهنتون آزاد کنید چرت و پرت ببینید تا بخندید؟ اینجوریه که اونایی که چرت و پرت میگن، اونایی که ساده‌تر حرف میزنن، اونایی که راجع دنبال چیزای خیلی شیکمیان معروفتر میشن، اونایی که چیزای خیلی مهمتری رو میگن معروفتر زیاد نمیشن. سخته. شما کتابا هم نگاه بکنید همینه. کتابای رمان همیشه بیشتر خونده میشن، کتابایی که نمیدونم راجع به چیزای خیلی ساده است بیشتر خونده میشن. کدومتون رفتید نمیدونم کتاب راجع به آناتومی خوندید که رشته‌تون نبوده و همینجوری واسه علم خوندید؟ خیلی کم پیدا میشه. همه میرن رمان میخونن. همون رمانم که من میگم همه میرن رمانای ساده میخونن. هیچ کس نمیره یه رمان سخت که نمیدونم کلماتش سخته، داستانش سخته رو بخونه و بفهمه. میخونن.
اینستا و یوتیوب ها هست کن بشین کتاب جنگ و صلح لو تولستوی رو بخون، یا نمیگم اصلا فیلم نگاه نکن. فقط دارم این موضوع که چرا ما سلیقه و اولویاتامون توی طول تاریخ تغییر کرده رو شرح میدم و در کنارش بهتون میگم که چرا این تغییر و تحول رفته رفته نابودمون میکنه. متاسفانه این تکاملی که تو ذهن ما اتفاق افتاده داره باعث پسرفتمون میشه. قبلا تفریح مردم کتاب خوندن یا قدم زدن بود، بعدن تبدیل همه الان میگن تکامل لزوما این معنی نمیده که شما دارید کامل میشید و این اشتباه، اصلا کلمش اشتباهه. شما دارید بر طبق زمان تغییر میکنید. حالا یه دفعه زمان میگه که شما باید از درخت بلی بالا اونجا پناه بگیرید، دستت قوی تر میشه. یه دفعه زمان میگه شما باید هر روز گوشت بخوری، فکت بزرگتر میشه. یه دفعه میگه نه، غذاهای ساده تر میخوری پس فکت کوچیک‌تر میشه، نیازی نیست بری بالای درخت. توی خونه با ماشین درست میکنن، خونه میشینی، بدنت ضعیف‌تر میشه. بدن داره عادت میکنه به این شرایط. قبلا که شرایط جور دیگه ای بود، مردم فقط میرفتن تو صحراها میگشتن، دنبال چیزای دیگه بودن، عمق دید مردم خیلی بیشتر بود، خیلی دورترا رو میدیدن، چشما کمتر ضعیف بود. الان که همه تو خونه نشستن، فقط مردم دارن تو خونه. من خونه آدم چند متر؟ نهایتش 2 متر 3 متر، آقا اینم 6 متر تا دیوار جلویت فاصله داری، بقیش دیگه نمیبینی. مغز عادت میکنه، چشم عادت میکنه، ضعیف‌تر میشه. اکثرا هم یا داره چشمشون ضعیف میشه یا اینکی میشن یا خیلی چیزای دیگه. تبدیل شده به تماشای تلویزیون و الان شده ولگشن تو اینستاگرام یا تیک تاک. و تو این چند سال اخیر چیزی به نام برین رات یا زوال عقل اگه اشتباه نکنم کشف شده. یعنی دیگه کسی نمیتونه بیشتر از 5 ثانیه روی چیزی تمرکز کنه. اون بنده خدایی که ذهنش با محتوای سریع و دوپامینزا عادت کرده 5 خط از روی کتابو نمیتونه بخونه. مردم دیگه دنبال یادگیری نیستن و فقط میخوان وقت بگذرونن. برای همین اشخاص این خیلی عذابه، اینی که بدن عادت کنه به اینکه سریع دوپامین ترشح بشه، سریع فقط شاد بشه. این استوری دیدن، ریلز دیدن توی اینستاگرام، توی حالا یوتیوب، تو برنامه‌های دیگه، تو تیک توک خیلی عذاب آوره. شما مدام یه چیزی رو میبینی، هی شاد میشی، هی خوشت میاد، هی میزنی بعدی رو ببینی، به محض اینکه یکیش 2 ثانیه اولش جذبت نکنه میزنی بعدی. دارن مردم خیلی تو روابط اجتماعیشون بد میشن، با اینکه صحبت میکنن حواسشون جمع نمیشه، چون انتظار دارن 5 ثانیه اول 6 ثانیه اول یه چیز جذاب ببینن که جذبشون کنه، جذبشون نمیکنه. سر همین دیگه اهمیت نمیدن، حواسشون پرت میشه. تو کتاب خوندن همینه، تو فیلم همینه. خیلی اصلا فیلم‌ها رو همینجوری میزنن جلو برای اینکه جذب نمیشن، اون چند ثانیه اول جذب نمیشن. در صورتی که شما میری میبینی خیلی از چیزهای خوب دنیا، صحبت‌های خوب دنیا، کتاب‌های خوب دنیا، فیلم‌های خوب دنیا، همین مثلا شاوشنگ ردمپشن، 20 دقیقه آخرش رو شما نگاه می‌کنی لذت می‌بری، چند دقیقه اولش رو نگاه می‌کنی فقط داره محتوا میسازه واسه اینکه اون آخره بهت بچسبه. زندگی خیلی وقتا اینجوریه، ولی شما می عادت می‌کنی به چی؟ به اینکه اون 5 ثانیه 10 ثانیه اول سریع جایزه ذهنی بهت بدن، دوپامین ترشح بشه، خوشت بیاد، ادامه‌شو ببینی یا بزنی دوباره بعدی رو ببینی دوباره خوشت بیاد. حواستون به این خیلی باشه، داره نابود میکنه ما رو. مثل کیم کارداشیان سلبریتی محسوب میشن. هورا، محتوای خوب. Corn and they had a cornucopia and it went great. And now Didn't they have a turkey too? yeah. They had a damn turkey. So you got lectured about history. به به، محتوای خدا به این میگن. سلام بچه‌ها، در خدمت یکی از مصرفگراهای عزیزمون هستیم که همش سرش تو این استاس. چارلی عزیز چه خبر؟ سلامتی. چارلی، چرا ویدیوهای کیم کارداشیان رو نگاه میکنی؟ چون زرق و برق داره و فشن مد روزو میتونم ببینم. چرا کیم کارداشیان؟ مگه ایشون چی داره؟ این همه آدم تحصیل کرده و کاربلد تو صنعت مد و فشن هست، چرا این آخه؟ یه دارایی خیلی گنده داره، خیلی گنده. چون دسترسی بهش آسون‌تره و خیلی نیاز نداره وقت صرف کنم. یعنی واسه یه سرچ ساده هم وقت نمیذاری 4 تا آدم درست حسابی پیدا کنی؟ مگه همین چشه؟ خیلی هم خوبه. در نهایت شما هر چیزی که دوست دارین رو میتونید نگاه کنید، چون هدف این ویدیو آگاه سازیه، نه تحمیل عقاید. پس حواسمون باشه که این ذهن راحت طلب ما به طور ناخودآگاه محتوای بد رو پروموت نکنه. نظرتون رو توی کامنت ها بگین، لایک و ساب فراموش نشه و خدا نگهدار. دقیقا همینه، ویدیوی خیلی خوبی بود. ما خیلی وقتا اینو میبینیم که چیزایی که برامون راحت تره بیشتر بهش جذب میشیم. یه بخشی از زندگی ماست دیگه. حالا یه سری بهش عادت میکنن، ادامه میدن، یه سری خوششون نمیاد، دوست دارن تغییر کنن. این بستگی به خود شخص داره. ویدیو خیلی خوبی بود، لینکشون میذارم، دوست داشتید یه لایک بهش بدید، یه لایک و سابسکرایب بهش بدید. اگه از این دست ویدیوها خوشتون میاد که من یه چیزی رو نگاه کنم
روش حرف بزنم، راجبش حرف بزنم، بهش واکنش نشون بدم، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. کانال خودم هم ساب کنید، اینجوری میتونم بیشتر ادامه بدم. اگرم خوشتون نیاد که حالا چیزای دیگه. تا یه ویدیوی دیگه. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow